بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز در مبحث امروزمون در رابطه با اخلاص در علم و دانش صحبت میکنیم. اخلاص در واقع در همه امور ممدوح است. علما برای قبولی یک عمل با توجه به آیات قرآن کریم و با توجه به احادیث نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 3 شرط قرار دارند. شرط اول اینه که انسان ایمان داشته باشد، اعتقاد و باور به الله متعال داشته باشد و باورش درست باشد. شرط دوم این هست که اون عملی که انجام میدهد، کاری که انجام میدهد، طبق قرآن کریم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشد. اگر طبق قرآن و سنت نباشد، بخصوص در بحث اعتقادات و عبادات، بدعت می شود و بدعت گمراهی است و گمراهی جایش در جهنم هست. و شرط سوم این هست که فرد در اون عمل خودش اخلاص داشته باشد، للهیت داشته باشد، یعنی اون عمل رو صرفاً به خاطر رضایت و خوشنودی الله متعال انجام بدهد. بعضی از انسان‌ها خیلی در زندگی خودشون ناراحت هستند، نگران هستند، ابراز نگرانی میکنند. من به فلانی اینقدر خدمت کردم، به من پشت کرد، من در حق فلانی احسان کردم، ایشون با من حرف نمیزنه، من فلان کار انجام دادم. اما اگر انسان در همون لحظات به این یاد بیفتد که من اینو برای فلانی انجام ندادم، من برای الله انجام دادم، نزد الله که باقی است، چرا من بگم برای فلانی این کار اون کار کردم؟ تو نیکی میکن و در دجله انداز، که ایزد در بیابانت دهد باز. ما وقتی که نیکی میکنیم، وقتی که احسان میکنیم، وقتی کاری انجام میدیم، باید اون للهیت و اخلاص رو رعایت بکنیم و برای خدا باشه. وقتی برای خدا باشه، حوادث بعدی اون کار دیگه انسان رو ناراحت نمی کنند. ناسپاسی دیگران نسبت به ما باعث نمی شود که سعادت و زندگی ما به هم بخورد. این هست که در طلب علم و در علم و دانش هم اخلاص شرط هست. همیشه شیطان در کمین انسان نشسته که اولا انسان رو از عمل کردن باز دارد، از دنبال علم رفتن، از نماز خوندن، از روزه گرفتن، از زکات دادن، از عبادات، از کارهای خیر باز دارد. اگر در این مرحله موفق نشه که باز بداره، مرحله دوم منتظر هست که وقتی انسان عمل رو انجام میده، اون کار رو انجام میده، زکات میده، روزه میگیره، علم میخونه، تحصیل میکنه، اخلاصش رو از بین ببرد، للهیتش رو از بین ببرد، درش ریا بیاره. اگر در این مرحله هم موفق نشه، یک گام بعدتر میاد و سعی میکنه که انسان کاری رو که انجام داده با منت گذاشتن بر دیگران، بر انسانها کار خودش رو باطل بکنه، عمل خودش رو باطل بکنه. این هست که ما باید خیلی مواظب باشیم که شیطان دشمن هست. سوگند یاد کرد، گفت فبعزتک لاغوینهم اجمعین. سوگند به عزت تو پروردگارا که من همه انسانها رو گمراه میکنم. در چه این شیطان، این دشمن انسان، همیشه مترصد هست و همیشه به دنبال این هست که ما رو گمراه بکنه. و این ما هستیم که در تمام مراحل باید جلوی وسواس شیطان رو بگیریم، چه در مرحله قبل از عمل، چه حین عمل و چه بعد از عمل. به خصوص طلاب علم، به خصوص دانشمندان و علما که شیطان بسیار تلاش میکند که اینها رو بلغزاند. در جای دیگه در قرآن کریم اومده که شیطان اینگونه میگوید فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم. به سبب اینکه توی خدا منو گمراه کردی، سر راه راست اینها می نشینم.
ثم لآتینهم من بین ایدیهم و من خلفهم و عن ایمانهم و عن شمائلهم. از چپ، راست، جلو، پشت سر، از هر طرف به انسانها حمله میکنم. ولا تجد اکثرهم شاکرین، و تو اکثر اینها رو میبینی که شاکر نیستن. در نتیجه این صراع و این درگیری و این مبارزه بین انسان و شیطان در طول حیات وجود دارد. الله متعال هم به شیطان وعده داده است که شما رو تا اون روز وقت معلوم، یعنی تا آخر الزمان، نزدیک آخر الزمان زنده نگه می‌دارم. و شیطان همچنان برای اینکه انسان‌ها آزمایش بشن و مبتلا بشن تلاش میکنه که انسان رو در واقع از راه راست و از اخلاص به دور بکند. اخلاص تمرین میخواهد که بنده یک طالب علم هستم و اینجا خدمت شما بیان میکنم. چه بسا شیطان لحظه به لحظه وارد خون و پوست و رگ و استخوان من میشه، اونطوری که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود که ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم. شیطان در انسان اونطوری که خون در رگهای انسان جریان دارد، شیطان در انسان جریان دارد و وسوسه میکند و انسان رو دچار مشکل میکنه. چه بسا من طالب علم تحریک میکنه، میگه الان که شما دارید حرف میزنید این چیز رو در ذهنت بیار که ببین من چقدر زیبا حرف میزنم، هر کس صحبت‌های مرا بشنود برای من بهبه و چهچه میگوید و اینگونه من به خاطر این حرف بزنم که مردم بگویند سخنران خوبی است، آدم توانمندی است. خدا نجات بدهد که ما باید به دنبال این باشیم که علممون و بیانمون و دانشمون للهیت باشد و برای خدا باشد. قرآن کریم هم همین میگوید فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادة ربه احدا. کسی که میخواد عمل صالحی انجام بدهد که علم و دانش یکی از بزرگترین اعمال صالح هست، فلیعمل عملا صالحا، عمل صالح انجام بدهد. عمل صالح یعنی چی؟ یعنی طبق قرآن و سنت عمل بکند. ولا یشرک بعبادة ربه احدا، و با عبادت پروردگارش هیچ کس رو شریک قرار ندهد. یعنی صرفا برای الله انجام بدهد، غیر از الله کسی دیگر رو در علمش، در دانشش، در عملش، در حرکتش مد نظر نداشته باشد. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء. انسانها دستور داده نشدند مگر اینکه تنها الله متعال رو عبادت و پرستش بکنند. حنفاء، یک جهت، یک سو، تنها الله متعال رو عبادت بکنند. اینطوری نباشد که هنگامی که عبادت میکنند، هنگامی که علم میخونند، هنگامی که علم بیان میکنند هدفشون شهرت باشد، هدفشون جاه باشد، هدفشون مقام باشد، که در این صورت چه بسا چنین انسانی در دنیا و آخرت ذلیل و خوار بشود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند که من تعلم علما ممن یبتغى به وجه الله عز وجل لا يتعلمه الا لیصیب عرضا من عرض الدنیا لم یجد عرف الجنة یوم القیامه. کسی که دانشی را بخواند، به دنبال دانشی باشد که اون دانش برای رضایت و خوشنودی الله متعال خونده می شود، مثل علم دین، مثل عقیده، مثل توحید، مثل یکتاپرستی، مثل فقه، مثل اصول، مثل عرفان. این دانش هایی که به خاطر خدا خونده می شوند، اگر الله متعال می گوید اگر این دانش رو به خاطر این یاد بگیرد تا اینکه به کالایی از دنیا برسد، به پول برسد، به مال برسد، به منال و منصب برسد، به خاطر اینها این کار رو انجام بدهد، لم یجد عرف الجنه، بوی بهشت هم به مشامش نمیرسد. خداوند پناه بدهد. خداوند نیتها رو اصلاح بکند. خداوند به ما توفیق بدهد که اون علم و دانش رو که میخونیم بهش عمل بکنیم، للهیت و خلوص و اخلاص درش باشد و این نیاز به تمرین دارد. در غیر این صورت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند چنین شخصی بوی بهشت هم به مشامش در روز قیامت نمیرسد. در حدیث دیگر نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که مثل العالم الذی یعلم الناس الخیر، مثال عالمی که به مردم خیر آموزش میدهد،
و ینسی نفسه و خودش را فراموش می کند کمثل السراج یضیء للناس و یحرق نفسه، مانند چراغی است که به مردم نور می دهد، به مردم روشنایی می دهد، ولی خودش را می سوزد و نابود می کند. در صورتی است که انسان اخلاص نداشته باشد، در علم و دانشش للهیت وجود نداشته باشد. در نتیجه باید این تلاش رو بکنیم تا اینکه اون علمی که داریم، اون دانشی که داریم، نه به خاطر افتخار بر دیگران و نه به خاطر فخر فروشی و نه به خاطر تکبر و نه به خاطر به رخ کشیدن دیگران باشد، بلکه صرفاً برای رضایت و خوشنودی الله متعال باشد. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حدیث دیگری فرمودند که من طلب العلم لیجاری به العلماء و لیماری به السفهاء او یصرف وجوه الناس الیه ادخله الله النار علیاذ بالله. کسی که علم و دانش رو فرا بگیرد تا با علما بحث و جدل و مناظره بکند، هدفش این باشد جر و بحث بکند با علما، در جلسات صحبت بکند در برابر علما، اولو یماری به السفهاء، یا بر انسانهای نادان فخر بفروشد، افتخار بکند، تکبر بورزد که من عالم هستم شما نادان هستید. بسیاری ها متاسفانه با زبان قال این حرفو نمیزنند، ولی زبان حالشون میگه که اینطوری هستند. الله متعال پیامبر فرمودند کسی که برای این علم و دانش بخونه که با علما جدل بکنه، فخر فروشی بکنه به عوام مردم و لیصرف وجوه الناس الیه، و تا اینکه چهره مردم را به سوی خودش بگرداند، الله متعال او رو وارد جهنم میکند. خدا پناه بدهد. این هست که در علم، در بیان دانش، در فراگیری علم و دانش، در درس و کتابت و سخنرانی اخلاص لازم است و از الله متعال بخواهیم که این اخلاص رو به ما عنایت بکند تا ما در طلب علم اخلاص داشته باشیم، در نشر و گسترش علم اخلاص داشته باشیم. سعادت در این هست، وگرنه در دنیا هم شقی هست چنین فردی که به اخلاص و للهیت نداشته باشد و در آخرت هم بدبخت و بیچاره است. حالا در دنیا شاید 4 نفری برایش به به و چهچه بزنند و 4 روز یک زندگی مادی خوبی داشته باشد، ولی در آخرت قطعا بدبخت و بیچاره است. اون حدیث از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیادم اومد که در روز قیامت 3 نفر نزد پروردگار آورده می شوند. یکی عالم هست، الله متعال ازش میپرسد که من به تو نعمت علم عنایت کردم، تو با نعمت علم چیکار کردی؟ میگوید بار الها من علم رو به خاطر تو فرا گرفتم و به خاطر تو بیان کردم، به خاطر تو سخنرانی کردم، به خاطر تو کتاب نوشتم و به خاطر تو کارهای زیاد علمی انجام دادم. خدا میگه که بهش میگه ببخشید، از اونجایی که خدا نسبت به نیتها آگاه هست میفرماید دروغ میگی، تو برای این علم رو فرا نگرفتی که و علم رو پخش نکردی که به رضایت و خوشنودی من برسی، بلکه برای این علم رو فرا گرفتی تا مردم برای تو به به بگویند، تا مردم به تو واجه واجه بگویند، شیخ شیخ بگویند، فلان لقب رو برایت استفاده بکنند. تو دنبال این بودی، دنبال شهرت بودی و در دنیا به این هدفت رسیدی. به خاطر خوشنودی من نبوده، الان جای در جهنم هست علیاذ بالله. خداوند پناه بدهد. این هست که اگر اخلاص نباشد، نه تنها این گونه عمل ارزش ندارد، بلکه باعث عذاب الهی می شود. دوم فردی است که به ظاهر شهید شده است، نزد پروردگار می آید. پروردگار میگه چیکار کردی؟ میگه بار الها در راه تو جنگیدم تا اینکه به شهادت رسیدم. خدا میگه دروغ میگی، تو می جنگیدی تا مردم بهش بگن فرد شجاعی است، فرد بهادری است، فرد توانمندی است و در دنیا به این شهرت رسیدی. در نتیجه نزد من جایگاهی نداری، جای در جهنم است، چون برای رضایت خوشنودی من این کارها رو انجام نداری، برای اسم و شهرت در دنیا، برای منصب و جاه و مقام و پول این کارها رو انجام دادی.
و فرد سوم فرد سخاوتمندی است که میآید و که سخاوت کرده، پولش رو در راههای خیر مصرف کرده. خدا میگه که من بهت نعمت پول دادم، تو با این پولها چگونه برخورد کردی؟ میگوید که بار الها من در راه تو خرج کردم، انفاق کردم در راههای خیر مختلف. خدا میگه دروغ میگی، انفاق نکردی در راه من و به خاطر من خداوند و به خاطر خوشنودی و رضایت من، بلکه برای این انفاق کردی که مردم به تو بگویند حاتم طایی، مردم به تو بگویند سخاوتمند، مردم از تو تعریف و تمجید بکنند و مردم از تو در دنیا تعریف و تمجید کردند و تو به این هدف رسیدی و نزد من جایگاهی نداری و جایت در جهنم است. این هست که دوستان عزیز، اخلاص در همه امور، به ویژه برای علما و طلاب علم، از همه لازمتر و واجبتر است. علامه ابو حامد محمد غزالی رحمه الله میگوید اخلاص علاماتی دارد، به ویژه برای طلاب علم. نگاه کنید، میگوید اگر شما در جای زندگی میکنید، طالب علمی اومد، دعوتگری اومد که از شما بهتر صحبت میکند، علم بیشتری دارد، کار بهتری انجام میدهد، اگر نسبت به او حسادت نورزیدید، حسودی نکردید، اخلاص دارید. اما اگر حسودی کردید، دیگه اخلاص ندارید. امروزه هر کسی میتونیم به خودمون مراجعه بکنیم. و مطلب دیگری که ایشون فرمودن، میگویند که فرد مخلص کسی است که وقتی دیگران در مجلسش حاضر میشن، نحوه صحبت کردنش تغییر نمیکنه. طلاب علم بیاند، علما بیاند، کوچک بیاد، بزرگ بیاد، نحوه صحبت کردنش عوض نمیشه. چرا؟ برای اینکه برای مردم صحبت نمیکنه، برای الله صحبت میکنه و اون مسیرش رو در واقع ادامه میدهد. و دلیل دیگری که بفهمیم که طالب علم مخلص هست این هست که مردم پشت سرش در بازارها راه برن، نرن، در کنارش باشن، در خدمتش باشن یا نباشن، برایش تفاوتی نمی کند، بلکه در راه الله متعال حرکت می کند. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل عنایت کند. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.